بسم الله الرحمن الرحیم. درس چلم خوش آمدین. لیمیت‌های مثلثاتی رو تشریح خواد کردیم و همچنان مثال‌های روز رو کار خواد کردیم، اما قبل از او ما باید یک چیز رو ثبوت بکنم و او ما را در هر لیمیت‌های مثلثاتی کمک خواد کرد. اگر ما شما داشته باشیم که لیمیت ساین اکس وقتی که اکس تقرب به صفر کرده میشه ساین صفر هم صفر است. به می ترتیب کوساین صفر هم چی است؟ یک است. اگر تانجانت ازی باشد تانجانت صفر هم مساوی به چی میشه؟ پس صفر. او تانجانت ساین بر کوساین است، ساین صفر صفر، کوساین صفر یک، صفر تقسیم یک پس خود صفر است. اگر اینال داشته باشی که ساین اکس بر اکس ساین صفر بر صفر میشه ساین صفر پس خود صفر است، میشه صفر بر صفر. شکل مبهم است. خیلی پس قیمت از چی خواهد بود برای ما نامعلوم است. بخاطر که معلوم بکنیم ما یک دونه دایره واحد مد نظر میگیریم. به این شکل دیده میشه یک دونه دایره است، درست است؟ اینی دایره را شما میبینین و مرکزش اینجاست، نام مرکز او است و مد مرکزی گرفتیم، یک کمیت و وضعیت دوباره رسم کردیم. صحیح است؟ کمیت و وضعیت ای رسم کردیم. این طرف محور x است و این طرف هم محور y است و همچنان دایره است که شایز یک واحد است، قسمه که پیشتر گفتیم. خیلی پس اینی زل را که شما در اینجا میبینین این را به نام آر یاد میکنم و طول ازی چقدر است؟ یک واحد است. همچنان این زل که در اینجا میبینین درست از این قسمت تا به قسمت یا هم آر است که یا هم مساوی به چی است؟ یک است. خب حالا بخاطر ثبوت کردن امی ساین صفر بر صفر که ایره چه رقم جوابش رو بفهمیم ما از اینمی شکل استفاده خواهد کردیم. اما قبل از اینکه از این شکل استفاده بکنیم دو دانه فرمول است که ما شما باید بفهمیم. یک فرمول مساحت چی است؟ مساحت مثلث است. مساحت مثلث قائم البته یک بر دوی از ارتفاعش که a به h نشان میدم، صحیح ضرب در قاعدهش که به a. اگر این تو یک دانه مثلث داشته باشی صحیح است، اینی را اگر ارتفاعش بگویی این را قاعدش مساحتش تو پیدا میشه. یک فرمول باید در ذهنتان باشه. دیگه داریم مساحت قطاع. مساحت قطاع را چطور پیدا میکنین؟ به این شکل میگیم که یک بر دوی r ضرب در s عبارت از چی است؟ طول قوس است. طول قوست یک فرمول داشت که r ضرب در چی میگفتیم؟ و زاویهش تیتا. اگر در اینجا قیمت بردیم یک بر دو r در جای s قیمتش هم اندازم نشته میکنم r ضرب در چی؟ تیتا. حالا اگر پیش بریم یک بر دوی r مربع ضرب در چی میشه؟ تیتا. قطاع چی رو میگن؟ شما وقتی که از یک دایره قسمتش این رقم بیرون میکنین، مثل که اینجا ما یک دونه قطاع داریم، بیا به رنگ سرخ نشانش میتم، اینی قسمت چی میگن؟ قطاع میگن. مثل که یک سلایس یک پیزا رو بگیری اونوری چی میگن؟ قطاع میگن. خب خیلی پس تیتا اینی زاویه یکش هسته، تیتا اینی زاویه یکش است و اینی آرام چیش است؟ شعاعش است و اینی اس هم طول قوسش است. خب ما فعلا که اس دیگه کار نداریم چون رو تعریف کردیم. خب از اینی فرمولا آل اینجا استفاده میکنیم. خب قبل از اینکه من پیش روی بکنم میرم نشته میکنم که مساحت اینی مثلث او ای و دی، مساحت مثلث او ای دی چیتر است؟ کلانتر است از چی؟ از مساحت قطاع او بی و ای، یا او ای بی هم نشته کنیم مشکل نیست، او ای بی. و مساحت قطاع او ای بی کلانتر است از چی کرده؟ او بی سی کرده، درست؟ از او بی و سی کرده. مساحت او بی و سی کرده. خب حال خیلی چی میکنیم؟ یک فرمولای زیر میگذاریم. مساحت مثلث او ای دی را که پیدا بکنیم یک بر دوی ارتفاعش اینی جیش نیسته، اصلا اینی میزل است. خیلی نشته میکنم که ای دی مساحت یک بر دوی ای دی ضرب در قاعدهش چی است؟ آیا او ای نیست؟ ما خیلی او ای اینه نشته میکنم. حالا ای بزرگتر است از چی کرده؟ مساحت قطاع کرده. فرمول قطاع را در اینجا فاینال کرده بودیم یک بر دوی از آر مربع ضرب در چی؟ اونم زاویه ما که تیتاست. من فعلا نام از این زاویه که دینیمیجه تشکیل شده ایره نامش همه چی میمانم؟ x میمانم. خیلی پس وقتی که ایره x بانی خیلی پس باید تیتا دیگه نگویی چی بگویی؟ x بگویی. خیلی ما اینجا چی میگم؟ x میگم. حالا ای بزرگتر است از چی کرده؟ از مساحت مثلث او بی سی کرده. مثلث او بی سی یک بر دوی از ارتفاعش چی است؟ ای نیست. نشته میکنم خیلی بی سی ضرب در چی؟ قاعدهش که قاعده ازی چی است؟ در حقیقت او سی است. خیلی نشته میکنم که او سی. حالا میریم یک اطراف، اگر یک بگیریم ضرب یک دو بکنیم
ضرب یک دو که بکنیم یعنی دو چی میشه؟ از بین میره. خود در نتیجه چی باید است؟ ما بی سی زلش ضرب در او سی خردتر است از آر مربع ضرب در اکس و ای خردتر است از چی کرده؟ ای دی زلش ضرب در چی؟ او ای. حالا یک کار میکنیم که خوب متوجه باشین. آیا این زل او ای مساوی به آر نیست؟ زل او ای که اینجا شما میبینین اینی را میگم اینمی مساوی به چی است؟ مساوی به آر است و خود آر هم مساوی به چی است؟ یک است. خیلی کم دیگه هم ای ساده سازی میشه. بی سی خودش باشه بی سی ضرب در او سی خودش اینی آر ما خو یک است. یک مربع ما پس یک میشه. یک ضرب در اکس پس خود اکس است و ای دی ضرب در یک پس خود چی بدست ما؟ ای دی بدست ما. حالا من میرم یک کار دیگه هم میکنم. ما میدانیم از مثلثات چی را میدانیم؟ میدانیم که ساین یک زاویه، بیاین بگویم که ساین اینمی اکس که اینمی جدا ما دارم ساین از اینی اکس، اینی اکس اینجا را میگم مساوی است به زل مقابل که اینی زل است بی سی در قد بر چی؟ بر واترش هم اینی زل است که آیا او آر نیست و آرام قیمتش چی است؟ یک است. خیلی نشته میکنیم بی سی بر چی؟ یک که پس مساوی به چی میشه؟ بی سی میشه. و همچنان داریم یک کوساین اینجا ما نشته میکنم کوساین مساوی است به زل مجاور بر واتر بود. دیگه پار از مثلثات دیگه شما میفهمین. زل مجاورش اینی زل نیست نشته میکنم خیلی پس او سی بر چی؟ آر. خیلی او سی بر آر هم چی است؟ یک است. خیلی در نهایت چی جور میشه؟ او سی. یا هم شد. حالا میریم یک تانجانت تعریف میکنیم اما در مثلث چی؟ این دانه را خود مثلث او بی سی تعریف کرده بودیم اما این دیگر در مثلث چی تعریف میکنم؟ در مثلث او ای دی تعریف میکنم. خود در مثلث او ای دی که تانجانت تو تعریف بکنی مساوی میشه به تانجانت اکس مساوی است به نشته میکنم که زل مقابل که چی است؟ ای دی است. ای دی بر چی؟ بر واترش هم ببخشین زل مقابل بر مجاور میشه. مقابل بر واتر نه، مقابل بر مجاور. مقابلش خو اینی ای دی بود و مجاور یا پلوش چی است؟ او ای است. خیلی این او ای. او ای هم آیا مساوی به آر نیست؟ خیلی بین مستقیم در جایش چی نشته میکنم؟ آر نشته میکنم که وامونه مساوی به یک میشه. خب ای دی بر چی؟ یک. ایرام در جایش نشته میکنم چی؟ ای دی. خیلی پس در نهایت این تو چیزها برای ما حاصل شد. حالا پس میرم اینی نامساوی خدا اینجا چی میکنم؟ ادامه میدم. نامساوی خدا دی پایان البته در اوجه نه چون اونجا جای نداریم. اینجا نامساوی خدا ادامه میدم. خب نامساوی ما داشتم در جای بی سی آیا ما اینی را قیمتش نمیتونم مانده ساین میتونی. خیلی نشته میکنم ساین اکس. در جای او سی آیا قیمتش کوساین مانده نمیتونم؟ میتونی کوساین اکس کوچکتر است از اکس خودش باشه. در جای ای دی آیا من مانده نمیتونم که قیمتش این ای دی در جایش بانم تانجانت اکس میتونی. خیلی نشته میکنم تانجانت چی؟ تانجانت اکس. خب نامساوی رو من از اینجا آوردم اینجا انتقال دادم چون اینجا جای کافی من نداشتم. حالا میریم سوال خود ادامه میدیم. بخاطر که ما پیشتر سرگردان چی بودم؟ سرگردان ساین اکس بر اکس بودم که میخواستم قیمت از این لیمیتش چی بکنم؟ پیدا بکنم چون این صفر بر صفر شده بود برای من اینمی نامعلوم بود. خیلی من اطراف دیمیجو هم تقسیم چی میکنم؟ تقسیم ساین میکنم که حداقل مشابه به یک چیزی حاصل شه. خیلی پس اینجا هم تقسیم چی میشه؟ ساین اکس میشه. اینجا هم تقسیم ساین اکس و اینجا هم تقسیم ساین اکس میشه. حالا چی میکنیم؟ زود کده ساین خلاص پیش میرم که اینجا چی مانده؟ کوساین اکس ماند کوچکتر است از خود اکس و اینجا تانجانت تعریف میکنم میشه ساین اکس بر کوساین اکس بر چی؟ ساین اکس. مخرج از هم چی است؟ یک است. حالا صورت که صورت چی میشه؟ خلاص میشه. در نهایت چی میمونه؟ کوساین اکس کوچکتر است از اکس کرده و اینجا هم چی ماند؟ یک بر کوساین ماند از اکس. حالا بخاطر که باشین اینجا راستی یک دانه ساین هم داشتیم همچنان دیجا که کم بود فراموش میشه اکس بر چی؟ ساین
x. ما ساین x بر x کار دارم، اما اینجا x بر ساین x است. خیلی اطراف ما یک چی میکنم؟ یک معکوس میکنم. اطراف که معکوس تو بکنی ات یک چیز حاصل میشه که یک بر کوساین x، درست؟ ترچپش هر چیزی که در صورت بود مخرج میره، در مخرج بود میره در صورت. این جهت نامساوی است، ایره من مخالف میسازم. قوانین نامساوی است دیگه، تو میفهمی. ساین x بر چی؟ x. و دیگر هم جهتش تغییر میتم، میشه چی؟ کوساین x. حالا از اطراف چی میگیریم؟ یک لیمیت میگیریم. لیمیتی که xش تقرب به چی کرده باشه؟ به 0. از هر دو طرف میگیریم. چرا این کار میکنیم؟ به خاطر که اگه باید داشته باشین در شروع ما براتون نشان دادم که من سرگردان کجا هستم. سرگردان این قسمت هستم که من اینی رو میخوایم پیدا بکنم قیمتشه. خیلی پس بدون وقت ضایع کردن میریم نشته میکنیم لیمیتی که xش تقرب به 0 کرده از 1 بر کوساین x ای بزرگتر است از چی کرده؟ لیمیت که xش تقرب به 0 کرده از ساین x بر x و ای بزرگتر است از لیمیت که xش تقرب به 0 کرده از کوساین x. درست؟ اینجا متوجه شوین وقتی که تو قیمت پرتی چی میبره؟ 1 بر کوساین 0 بزرگتر است. این دیگر خب من هنوز قیمتش نمیفهم، برای من چی است؟ نامعلوم است یا بگویم مبهم است. پس اینجا اون افزودش میکنم و این دیگه هم لیمیت کوساین x که اگر قیمت گذاری کنی میشه چی؟ کوساین 0. حالا تو خوب متوجه باش 1 بر 1 میشه. این دیگه خب از خودش باشه، ما اصل سرگردان از این نیستم. در حقیقت ما اینجا قضیه ساندویچ استفاده کردیم، شما در درسای قبلی ما بر شما تشریح کرده بودم و اینجا هم کوساین 0 است که جواب ازی چی میشه؟ جواب ازی میشه 1. خیلی خوب متوجه باشین اینجا هم 1 شد، لیمیتی که xش تقرب به 0 کرده از ساین x بر x. این طرف شما 1 شد. خیلی پس این دو طرف که 1 شد، وسط از این ما میتونیم گفته یا پیش بینی کرده میتونیم که وسط از این لیمیتش مساوی به چی میشه؟ مساوی به 1 میشه از ساین x بر x. این مساوی به چی است؟ مساوی به 1 است. خیلی پس همون سرگردانی که داشتیم بالاخره به نمو رسیدیم. دمی بالا ما بر شما نشان دادم، گفتم که ما سرگردان از این نیستم، نه؟ این مساوی به 0 بر 0 میشد. خیلی پس ما در نهایت پیدا کردم که جواب از این لیمیت که ساین x بر x هست صحیح است. اینمی مساوی به چی شد؟ 1 شد. خیلی پس همیشه دایم و دایم که ساین x بر x دیدی چی قبول کو؟ 1 قبول کو. در صورتی که ساین 0 بر 0 تشکیل شود شکل 0 بر 0 بر تو بده. درست؟ حالا که یه فهمیدیم اگر ما داشته باشم که لیمیت که xش تقرب به 0 کرده از تانجانت x بر x، ای جواب ازی چند خواهد بود؟ ایره اگر تو نشته کنیم لیمیت که xش تقرب به 0 کرده تانجانت از جایش ساین x و کوساین x نشته میکنم و در مخرجم چی داشتم؟ یک دانه x داشتم. یک کم دیگه هم ساده سازی میکنیم لیمیت که xش تقرب به 0 کرده، درست؟ مخرج از 1 از دور با دور نزدیک با نزدیک. حالا ایره تو نشته میکنم که ساین x ضرب 1 پس خود ساین x است x ضرب در چی؟ کوساین x. این قسمت شما متوجه شوین این قسمت آیا مشابه به این قسمت نیست؟ خیلی پس اینی باید مساوی به چی شود؟ 1 شود. درست است؟ خیلی نشته میکنیم که لیمیت که xش تقرب به 0 کرده باشه از 1 بر چی؟ کوساین x. 1 بر کوساین 0 هم جوابش چی است؟ 1 است. خیلی پس یک چیز دیگر هم که بسیار مهم است اینجا پیدا کردیم که وقتی که لیمیت تانجانت x بر x باشه، در صورتی که x هم تقرب به 0 کرده باشه، جواب زیام چی میشه؟ 1 میشه. خیلی پس هم ساینش و هم تانجانتش مساوی به چی هستن؟ هر دوش مساوی به 1 هستن. خب این دو را فهمیدیم جوابای هر دوشون چی میشه؟ 1 میشه. اگر تو یک چیز باشه که xش تقرب به 0 کرده از کوساین x بر x، ایره باز چی میگی؟ کوساین 0 خو 1 است، این دیگه هم 0 میشه. 1 تقسیم 0 ما میشه لایتنایی. اینا رو دوستای عزیز دیگه ساده است، اینی پایانش خو ساده است، اما دو دانی بالا را همیشه شما در ذهن داشته باشین. یک چیز دیگه را که شاگردا بعض وقت کدش مقابل میشن و در فرمای کنکور در سال ما آمده بود، این بود که اینمی عین شکل لیمیتاس اما تقرب به 0 نکردن، تقرب به لایتنایی کردن. هدف ما این شکل است. خیلی ما اگر قیمت بگذارم به دست ما که ساین لایتنایی بر چی؟ لایتنایی
ساین هر رقم شوه بکشم خدا بین چی مه قیمتاش بین منفی 1 و مثبت 1 مه تقسیم لایتنایی. خیلی پس یک عدد تقسیم لایتنایی که شود جواب زی همیشه چی است؟ صفر است. و در تانجانت زی ایره باید براتون بگویم که موجود نیست، یعنی وجود نداره، قیمتش ثابت نیست. ای دیگه کوساین، بازم کوساین بین منفی 1 و مثبت 1 چی میکنه؟ قیمت میگیره. صحیح است. انتروالش هم به با شما رسم کردیم، نشته کردیم. و همچنان اینجام باشین که ایره ما صفر نشته کردیم لایتنایی است. اینجام چی؟ لایتنایی. خیلی پس باز هم عدد تقسیم لایتنایی جوابش چی میشه؟ صفر میشه. خیلی اینی موضوع هم دوستای عزیز در ذهنتان داشته باشین که بعض اوقات اگر مقابل شدین باز خاموش نمانین. حالا میریم طرف مثالا. خب وقتی که ما لیمیت مثلثاتی میگیم به این معنا که دیگه تو مثلثات باید یاد داشته باشی. خب هر صورت قیمت مندازیم ساین 2 ضرب در 0 بر 0 2 ساین 0 0 است. ساین 0 بر 0 شد. خب این سوال داره یک رایش به این شکل کار کو نشته میکنیم لیمیتی که اکسش تقرب به 0 کرده. اینی فرموله ما میفهم که اگر ساین 2a باشه نشته کرده میتونم 2 ضرب در ساین a ضرب در کوساین a. ایرام خیلی همطور نشته میکنم 2 ضرب در ساین x کوساین x بر x. ما از چیز فهمیده بودیم، از قضیه که بیشتر ثبوت کرده بودیم، اینی گپا میدانیم که اگر باشه که لیمیتی که اکسش تقرب به 0 کرده از ساین x بر x جواب از چی است؟ 1 است. خیلی پس این قسمت مکمل باید مساوی به چی باشه؟ مساوی به 1 باشه. حالا خیلی لیمیت ات یک چهره را به خود میگیره. لیمیتی که اکسش تقرب به 0 کرده از 2 کوساین x. خب 2 کوساین 0 کوساین 0 هم جوابش چی است؟ 1 است. 2 ضرب در 1 ما پس میشه 2. اگر تو کار نمی کنی رای دو ما موجود داره. این طریقه اول بودک، طریقه اول بود. طریقه دوم چه رقم کار میکنی؟ طریقه دوم خوب متوجه باش، ما لیمیت دارم که اکسش تقرب به 0 کرده. باید زاویه که دینی بالاست اونم عین زاویه را دین پایان هم جور کنم. اکسیس خیمت رو نشته میکنم که ساین 2x و در جای اینجا خواهی x بود نه، یک دونه 2 در صورت میمانم، یک دونه 2 هم در کجا؟ در مخرج. بخاطر که ای که دزی خلاص شوه نه چیز اضافه کرده باشیم و نه چیز کم کرده باشیم. خیلی ما میرم ای کار کردم، نه چیز اضافه کردیم نه چیز کم. اینال ساین 2x بر 2x باید پس مساوی به چی شوه؟ 1 شوه. خیلی پس به سادگی گفته میتونیم که 2 ضرب در 1 من پس دوباره جوابش چی است؟ 2. به هر طریقی که پیش بری به عین جواب میرسی. اینجا قیمت گذاری میکنیم 4 کوساین 5 0 ما پس میشه 0 بر 3. 4 کوساین 0 1 است بر 3. این گپ واضح است که دیگه هیچ شکل مبهم نیست. خیلی پس ما جواب اول خود انتخاب میکنم. باز هم دیگه قیمت گذاری میکنیم میشه تانجانت 0 بر چی؟ 0. خب تانجانت 0 ما چی است؟ پس 0 است. 0 بر 0 شکل مبهم شد. مثل سابق هم میشه از فرمولا کار بگیری و میشه بسیار به شکل راحت و ساده. ما یک گپ از سابق میفهمیدیم اگر داشته باشی که لیمیتی که اکسش تقرب به 0 کرده از تانجانت یک زاویه بر اونمو زاویه درست جواب از 1 است. این گپ از سابق میفهمیم. با استفاده از نمو گپ اینجام عین گپی که در صورت از در مخرج هم تشکیل بده. صحیح؟ تانجانت 2x خو داریم. صحیح نه؟ تانجانت 2x خو داریم، یک دونه x هم در مخرج است. یک 2 در صورت ضرب کو و یک 2 هم در کجا؟ در مخرج. که ایره با این ضرب بکنیم خلاص بکنیم، نه چیز زیاد کرده باشیم نه چیز کم کرده باشیم. حالا خیلی نشته میکنم تانجانت 2x بر تانجانت 2x جواب از چی است؟ 1 است. خیلی در نهایت نشته میکنم که 2 ضرب در 1 هم جوابش برای 2. این جواب اول انتخاب میکنم. باز هم در این سوال قیمت گذاری میکنیم ساین 1 بر چی؟ لایتنایی بر 3 بر لایتنایی. 1 تقسیم لایتنایی 0 است. ساین 0. 3 تقسیم لایتنایی بازم 0 است. 0 بر 0 شد. خیلی پس حالا چی باید بکنم؟ باز هم صورت مخرج باید یکسان بسازی. خیلی نشته میکنم لیمیتی که اکسش تقرب به لایتنایی کرده نشته میکنم که ساین 1 بر x خود صورت دارم، باید 1 بر x در مخرج هم جور کنم. صحیح است؟ خیلی چی میکنم؟ اینی 3 را ای طرف میارم، 1 بر x هم اینجا انتر میمانم. صحیح است؟
مخرج سه یک است، پس یک سه سه یک ایکس ایکس، پس اونمو گپ است، نه چیز زیاد کردی و نه چیز کم کردی. اینال خیلی نشته میکنیم که اینی قسمت بالای از اینی قسمت شد اینی زاویه تقسیم مو ساین از اینی زاویه تقسیم عین از اینی زاویه. نظر به مو قضیه که بازم نشته میکنم ساین x بر x اگر لیمیتش باشه پس مساوی به چی است؟ مساوی به یک است دیگه. نه پیشتر دیگه په خوانده بودیم مساوی میشه به چی؟ به یک. خیلی پس اینجا هم از نمو اصول استفاده میکنیم. ببینین لازمه شاید بگویی پرسان بکنی استاد اینجا خو صفر تقرب کرده از طول آیه تنایی تا وقتی که ای ساین صفر بر صفر جور میشه از این قانون تو استفاده کرده میتونی، هیچ مشکل نیست. اما اگر صفر بر صفر جور نشد باز وقت نمیشه. حالا اگر قیمت پرتی میبینی که صفر بر صفر میشه هیچ مشکل نیست. اینجا مکمل جوابش چی شد؟ یک شد. خیلی نشته میکنیم یک بر سه که اون جواب ما چی داره؟ وجود داره. در این سوال باز هم قیمت گذاری میکنم. قیمت گذاری که کنیم میشه سه چند از ساین 4 ضرب صفر صفر است، 5 ضرب در صفر ساین صفر صفر است، ضرب 3 شد بازم صفر. خلاصه شکل صفر بر صفر گرفت. میتونیم با استفاده از نمو قضیه که ثبوت کرده بودیم امیجا چی بکنیم؟ این لیمیت ساده بسازیم. صحیح است؟ خب در صورت چی دارم؟ 3 ساین چی دارم؟ 4x و در مخرج چی دارم؟ x دارم اما 4 ندارم. صحیح است؟ 1 تا 5 هم خاص خود داشت 5 ضرب در x اون پس 5x و بالا هیچ چیز تا دست نزدیم. یک دونه 4 اینجا اضافه کو، چون اضافه کردی پس یک دونه 4 در صورت ضرب کو که با این خلاص شد اون 3 ساین 4x و در مخرج هم 5x پس اون مورد داده باشه، نه چیز را زیاد کرده باشی و نه چیز را کم کرده باشی. خیلی میریم عمل میکنیم، پیشروی میکنیم. ساین 4x بر ساین 4x جوابش مساوی به چی است؟ 1 است. خیلی نشته میکنم که 3 ضرب در 4 بر چی ماند؟ 5. 3 4 ما میشه 12 بر چند؟ 12 بر 5. خیلی پس 12 بر 5 من ایسی جواب درست انتخاب میکنم. باز هم به این سوال دقت بکنین میشه ساین صفر جمع 2 ساین صفر بر چی؟ 4 ضرب در صفر. خلاصه صفرها جمع شوند بازم صفر است بر صفر، شکل صفر بر صفر داره. بازم میریم خیلی از قضایای لیمیت های مثلثاتی کار میگیریم. لیمیت که xش تقرب به صفر کرده باشه در مخرج خود 4x دارم ایرج دست نمیزنم. ساین 3x در صورت از باید در مخرجش هم ساین 3x باشه که مساوی به چی شود؟ مکمل مساوی به 1 شود. اما آل ما ندارم اکنون مگپه. خیلی پس جور میکنی مصنوی میسازی. صحیح 3x در مخرج اضافه کردم باید یک 3x دگام در صورت پس چی کنم؟ ضرب کنم که ای با ای خلاص شود، نه چیز زیاد کرده باشی و نه چیز کم. جمع در کسر پالیش چی گپ است؟ x در مخرج ما یک دونه x اضافه میکنم. صحیح در صورت هم پس یک دونه x چی میکنم؟ ضرب که با ای خلاص شد، نه چیز اضافه کرده باشی و نه چیز کم کرده باشی. حالا پیشروی میکنیم. قلم سرخ خودم میگیرم. اینی جوابش چی میشه؟ 1 میشه و اینی هم جوابش چی میشه؟ 1 میشه. پیشروی میکنم نشته میکنیم که در صورت چی من لیمیت که xش تقرب به صفر کرده از 3x مثبت 2x بر چی؟ بر 4x. ایرام که ساده بکنیم میشه که لیمیت که xش تقرب به صفر کرده 3x و 2x ما میشه 5x بر 4x. x هم همراه با x چی میشه؟ خلاص میشه. خیلی نهایت چی میمونه؟ 5 بر 4 میمونه که این جواب نهاییش به دست میاد. باز هم قیمت مندازیم. ساین صفر بر ساین 2 صفر ما پس صفر از صفر بر صفر شد. باز هم از قضایای لیمیت کار میگیریم. لیمیت که xش تقرب به صفر کرده باشه از ساین 3x. صحیح در صورت دارم و ساین 2x هم در کجا دارم؟ در مخرج. در اینجا یک دونه 3x ضرب میکنی اضافه میکنی و در اینجا پس یک دونه 3x ضرب میکنی که چیز اضافه شده پس چی شود؟ رفع شود. و در اینجا هم 2x میمونی. صحیح است؟ و در اینجا هم چی میمونی؟ 2x میمونی. حالا رنگ سرخ میگیرم. اینی قسمت هم مکمل مساوی به چی میشه؟ 1 میشه و اینی قسمت هم مکمل مساوی به چی میشه؟ 1 میشه. بسیار ساده. و چی ماند بالاخره؟ 3x بر چی ماند؟ 2x ماند که x هم کده x خلاص شد. جوابش چی میشه؟ 3 بر 2 میشه. کل گپ اونو سختیش دمو شروع است که تو شکلای قضایا را بفهمی که اونجا استفاده بکنی، دیگه چیز گپ سخت نداره.
باز هم ساین داریم. ساین مربع 0 بر 3 ضرب 0 میشه. ساین 0 ما خب پس 0 است، 0 که مربع شه خب بازم چی میشه؟ 0 بر 0 میشه. بازم از قضایای لیمیت دیگه کار میگیریم. لیمیتی که اکسش تقرب به 0 کرده باشه ایره نوشته میکنم که ساین مربع x بر خود مخرج خو 3x دارم، صحیح؟ 3x دارم. دس مخرج ما یک دونه x مربع اضافه میکنم و یک دونه x مربع پس ضرب میکنم که ای با ای خلاص شه، نه چیز اضافه کرده باشی و نه چیز کم. بخاطر که تو هدف گپ درک کرده باشی ما یک شکل دیگه ایره تو نوشته میکنم. درست؟ اینی قسمت که شما میبینین ایره تو من نوشته میکنم که یک لحظه در مخرج خو ما دارم چی؟ 3x. درست است؟ اینی قسمت هم من نوشته میکنم، اینی جره که پیشتر حلقه کرده بودم نوشته میکنم ساین x بر x نماهای هر دوش یکسان است، از نماهای یکسان یکی را میگیرم x ضرب در چی؟ x مربع. حالا چی میکنیم؟ خلاص سازی میکنیم. این یکی ازی که یکی ازی چی میشه؟ خلاص میشه و اینی داخل اینی مکمل مساوی به چی میشه؟ یک میشه. نه خیلی نوشته میکنم که لیمیت که xش تقرب به 0 کرده از 1 بر 3 اینجا خو 1 شد، 1 مربع ما خب پس 1 از ضرب در چی میشه؟ x میشه. خب x بر چی ماند؟ 3 ماند لیمیتش که x شام تقرب به چی کده؟ به 0. 0 بر 3 ماند پس دوباره چی میشه؟ 0 میشه. خیلی جواب درست ما چی است؟ جواب دوم است. خب دیجا بازم که قیمت بندازی ساین مکعب 0 بر 4 0 مربع مخرج خب از 0 میشه، صورت هم 0 مکعب، خلاصه 0 بر 0 باز به دست میاد. میریم حل میکنیم یک سواله. بازم از قضایای لیمیت های مثلثاتی استفاده میکنم. دیگه چی میکنم؟ خوب متوجه باش. ایره نوشته میکنم که ساین مکعب از x دی اینجا هم یک دونه x مکعب جور میکنم، پس یک دونه x مکعب اضافه کرده ایره رفع میکنم. بدون از او خود چی داشتیم؟ 4x مربع خود داشتیم. اینی قسمت ما مکمل داخلش مساوی به چی میشه؟ 1 که 1 هم که به نمای 3 بلند ببری پس خود 1 است. نه ما دیگه ساده کار میکنم بخاطر که هدف ما را درک کردیم. xش تقرب به 0 کرده. خب x مکعب در صورت ماند و 4x مربع هم در کجا ماند؟ در مخرج. اینی مکمل که در یک تا دو تا ازی چی میشه؟ خلاص میشه. نوشته میکنم لیمیتی که xش تقرب به 0 کرده باشه از چی؟ x بر چی؟ 4. خیلی پس قیمت گذاری که بکنیم میشه 0 بر چی؟ 4. 0 تقسیم 4 ما پس دوباره چی است؟ 0 است که اونه انتخاب میکنیم جواب سیومه. بازم پیشروی میکنم 2 تانجانت 3 ضرب در 0 بر 3 0 مربع میشه تانجانت 2 تانجانت 0 بر چی؟ 0 میشه 0 بر 0. حالا خیلی چی میکنیم؟ از قضایای لیمیت های مثلثاتی استفاده میکنیم. لیمیتی که xش تقرب به 0 کرده باشه. درست؟ ما چی میکنم؟ بر تانجانت باید در مخرج یک دونه 3x جور کنم. صحیح؟ نوشته میکنم 2 تانجانت 3x خودش باشه. اینی 3x مربع خاص سابق بود. ما یک دونه 3x در مخرج ضرب میکنم، یکی پس در صورت میمانم بخاطر او رفع شه. بسیار ساده است دیگه لیمیت ها به نظر من. اینجا چی میشه؟ 1 میشه. خلاص دیگه گپ ما تا جای حل است. نوشته میکنم که لیمیت که xش تقرب به 0 کرده 2 بر 3x مربع ضرب اینجا چی داریم؟ 3x داریم. 3x اینی 3 که ازی 3 چی میشه؟ خلاص میشه. این یک تا ازی هم که یک تا ازی خلاص میشه. در نهایت چی باقی میمونه؟ لیمیت که xش تقرب به 0 کرده باشه از 2 بر x میمونه. 2 بر 0 هم که تو قیمت گذاری کنی 2 تقسیم 0 میشه لایه تنوی. خب پس این لایه تنوی را من چی میکنم؟ انتخاب میکنم. باز هم دی سوال قیمت گذاری باید اول شوه که فهمیده شوه گپ چی است. تانجان مکعب 0 بر 4 0 مکعب. خب خلاصه 0 بر 0 شد. من میرم بازم از قضای لیمیت استفاده میکنم. لیمیتی که xش تقرب به 0 کرده. خب 4x مکعب خواهد سابقا موجود داشت. در صورت چی داریم؟ تانجانت مکعب از چی؟ 2x. خب پس اینمی که لیمیت ببخشین امی تانجانت مکعب داره، اینمی تو باید دی پایان اینمی مکعب داشته باشه. 2x چی؟ کل مکعب. خب پس
یک چیزی که اضافه کردی باید رو پس ده ایجا چی کنی؟ رفع کنی. خیلی اینی قسمت مکمل مساوی به چی میشه؟ مساوی به 1 میشه. و پیشروی که بکنم نشته میکنم که لیمیتی که اکسش تقرب به 0 کنه از 2 به توان 3 ضرب در x به توان 3 جدا جدا نشتش کردم بر 4 x به توان چی؟ 3. آل x به توان 3 کرد x به توان 3 خلاص 2 به توان 3 ما میشه 8. 8 بر چی؟ 4. 1 4 4 2 4 ما میشه 8. خیلی جواب درست ما چی است؟ 2 است. در این سوال بازم قیمت مندازیم x ساین در جای x گفته چی پر تو p منفی p بر p مربع منفی p مربع p مربع منفی p مربع 0 p منفی p هم بازم 0 ساین 0 ساین 0 0 است بازم شده که شکل مبهمه 0 بر 0. حالا میرم که را ساده میکنم. بخاطر ساده کردن ازی دیگه خودت میفهمی راه های مختلف وجود داره. یک راه خواهد است که x منفی p ایره با دو قوس تجزیه کنی x منفی p و دیگه چی x مثبت p. صحیح. ما گفتیم 0 بر 0 شد اجازه داری از قضیه استفاده کنی. اگر بعض وقتهای تو میشه ساین پای بر پای باز دی صورت دیگه از قضیه اجازه نداری استفاده کنی. خب حال خیلی مشکل نیست. ما پیش میرم حالیت یک مشکل نداریم. سوالای را پسان کار خواهد کردیم که از این پاداش موجود خواهد بود. اینمی قسمت مکمل مساوی به چی میشه؟ مساوی به 1 میشه. خیلی نشته میکنم که لیمیتی که x تقرب به p کرده از چی 1 بر x جمع p مان باقی. در جای زوام قیمت میمانم p جمع p میشه 1 بر چی؟ 2p. خیلی پس 1 بر 2p اون در جوابای خود داریم انتخابش میکنیم. اگر خواستی به یک طریق دیگه کار کنی احترام میشه کار کنی. لیمیتی که xش تقرب به p کرده درست است ساین از x منفی p در صورت و در مخرج خود داشتم x مربع منفی p مربع. صحیح. اینمی چیزه هم در صورت ضرب کو و هم در مخرج بگذار x منفی p. خیلی اینی جا چی میشه؟ اینی قسمت اینمی مکمل مساوی به 1 میشه. همو گپ است این گپ جواب برای لیمیتی که x تقرب به چی کرده؟ به p کرده در صورت x منفی p و در مخرج x مربع منفی p مربع. ایرام که پیشروی بکنم میشه لیمیتی که x تقرب به p کرده ایرام به دو قوس اگر تجزیه بکنیم x منفی p و x مثبت p. طریق دوم امو عین گپ است که هم تفاوت داره. منفی با منفی خلاص باز هم در صورت چی میمونه؟ میمونه که 1 بر x مثبت p. حالا که قیمت پرتی p جمع چی میشه؟ p در نهایت 1 بر 2p باز هم مبره. خب به هر طریقی که پیش بری عین جواب بر تو چی میشه؟ حاصل میشه. خیلی مشکل وجود نداره. ما من جواب چهارم من از جواب درست انتخاب کردیم. در این سوال که باز قیمت گذاری کنیم 1 منفی کوساین 0 بر 0 مربع 1 منفی کوساین 0 پس 1 است بر 0 خلاصه باز میشه 0 بر 0. متوجه شما شده باشین که ما حال دیگه نمیتونیم از قضیه ساین استفاده کنیم بخاطر اینجا کمک اوضاع متفاوت است. آدمای دیوانه چی میکنه؟ عاجل که علامت x تقریبا به 0 کنه 1 منفی کوساین x 1 x هم اینجا x مربع. نه این خو مساوی به 1 نیست، این خلاف 1 است. نه ما کار کرده بودیم گفتیم اگر لیمیتی که x تقریبا به 0 کنه از کوساین x بر x باشه در بالا گفته بودیم. اینجا یادآور شده بودیم که جواب ازی چی مبره؟ لایتنهی مبره. 1 نمیشه که تو که ازی اشتباه بگیری. صحیح. خیلی اینجا باید یک روش متفاوت تر استفاده کنیم. خیلی ما پس اینجا را پاک میکنم خود لیمیت نشته میکنم 1 منفی کوساین x بر x مربع. اینمی جا ما باید اینی از اینی کوساین نجات پیدا کنم یا باید به ساین بهم یا به تانجانت که باز بر زوخ قضیه ساده است در جایش 1 میمونی. اما اینجا یک مشکل فعلا وجود داره که ای نه مربع است که من ایره تبدیل به ساین کنم. نه یگان دفعه تو می باشه 1 منفی کوساین مربع x نه که باز در جایش میمونی ساین مربع x. حالا خیلی ترام نیست اما ما یک کار کرده میتونم سیس که هم صورت هم مخرج ضرب در چی بکنم؟ مزدوج بکنم. یک جمع کوساین x و یک جمع کوساین x. ای با ای خلاص نه چیز اضافه کردی و نه چیز
کم کردی. در نهایت ات یک چیز حاصل میشه، لیمیت که x تقریبا به صفر کرده باشه میشه 1 مربع منفی کوساین مربع x. اینجا مربع 1 مربع ما پس خود 1 است، هیچ دیگه نشتهش هم نکنی نفر میفهمه. خب x مربع 1 جمع چی میشه؟ کوساین x. حالا با استفاده از فرمولای مثلثات میفهمیم که 1 منفی کوساین مربع مساوی به چی است؟ ساین مربع است. ایره از کجا میفهمیم؟ که از مثلثات میفهمیم. خب ما از این استفاده میکنم، از این معلومات مثلثات. xش تقریبا به چی کرده؟ به صفر. در جای ازو چی میمانم؟ ساین مربع x میمانم بر x مربع از 1 جمع کوساین چی x. حالا شما متوجه شوین اگر من اینجا قیمت پرتم اینجا هم صفر جور میشه، ساین صفر درست، و در پایان هم چی جور میشه؟ صفر. خب بیا از قضیه دیگه چرا کار نگیریم، کار خود راحت بسازیم. خب از قضیه من میرم استفاده میکنم، اینمی قسمت را که میبینین شما اینمی مکمل جوابش مساوی به چی میشه؟ مساوی به 1 میشه. حالا میرم پیش، لیمیت که xش تقریبا به چی کرده؟ به صفر کرده، از 1 بر 1 جمع چی؟ کوساین x. ساده سازی اگر شوه 1 بر 1 جمع کوساین چی میگم؟ صفر میگم. خب 1 بر 1 جمع کوساین صفر بازم 1 است. خود نهایت جواب ما چی میبره؟ 1 بر 2 که ما در جوابای خود 1 بر 2 را حلقه میکنم یا نشانی میکنم. خب میریم طرف حل از این سوال. قیمت مندازیم. در جای x گفته 2 بر 2 ساین 2 منفی ساین 2 بر 2 منفی 2. و ساین 2 منفی ساین 2 صفر است، 2 منفی 2 هم صفر است. اگر من سوالا رو زیاد تیز حل میکنم لطفاً ویدیو را سر کنین، یا یوتیوب هم یک آپشن داره که دی اینی کنج اگر شما در موبایل هستین 3 دانه نقطه را اگر فشار بدین از اونجا اسپید ویدیو رو میتونین شما تغییر بدین. و همچنان اگر شما در کامپیوتر هستین دمی علامه که گراری که دی کنج است دی اینی قسمت از استفاده کنین و دیجا اسپید همی ویدیو را یا سرعت همی ویدیو را چی کنین؟ کم یا زیاد کنین اگر بعض وقت من سولو گپ میزنم. و به هر صورتش قیمت گذاری کردیم. اینجا چی به دست آمد؟ 0 بر 0. خیلی خودش یک دانه چی است؟ شکل مبهم است. باز هم ما به شما اینجا یک نقطه را میخوایم هوشیارتان بسازم که اینجا یگان تا چی میکنن؟ غلطی میکنن. والا او چقدر خوبش اینه 0 بر 0 شد، بیا ایرام صورت مخرجش ضرب x بکو، ای دیگه خب از ساین دوست، ای دیگه خب از x است، بازیر جوابش 1 بگه. نه ای گپ چی است؟ مطلق غلط است. گوش کنی ای اشتباه را نکنی. چرا غلط است؟ وقتی که اینجا تو دینه میگه قیمت میتینه دینه ساین x بر x درست، لیمیت که x تقریبا به 2 کرده ای چی میشه؟ ای ساین 2 بر 2 میشه. دو سوال دیگه که ما ای کارا را میکردیم دوجا چی میشد؟ دوجا 0 بر 0 میشد. من گفته بودم در یک صورت اجازه داری که اینمی ساین 0 بر 0 شه، اینجا 0 بر 0 نمیشد، یا همچنان دی سوالای دیگه 0 بر 0 نمیشد میشد. اما دی سوال فکر بگیر که ای ساین 2 بر 2 میشه، در ساین 2 بر 2 ای کار حق نداری. در یک صورت اجازه داری که ای ساین چی شه؟ 0 بر 0 شه. درست است؟ خیلی ما باید دیجا یک اصول دیگر کار بگیریم. اگر شما یک سرچ بسیار ساده در گوگل بکنین، یک فرمول است به نام فرمولای پروداکت میگن. ببینین می باشید انتقال بدم در صفحه. خب یار من انتقال دادم با استفاده از اینی فرمولایی که اینجا شما میبینین. ما باید از یا استفاده بکنم که یار از حالت تفریق و جمعی چیزا بکشم. گفته اگر ساین یک زاویه منفی ساین یک زاویه دیگه داشته باشی ایره میتونی به این شکل چی بکنی؟ نشته بکنی. ما هم خیلی میرم استفاده از این فرمول میکنم، نشته میکنیم که لیمیت که xش تقریبا به 2 کرده باشه. خب گفته ساین یک زاویه منفی ساین یک زاویه دیگه، این همت یک چیز ما دارم نشته که دوچنده، ما من نشته میکنم دوچنده کوساین الفا جمع بتا، یعنی اینی زاویه جمع زینی زاویه، خیلی زاویه جمع زی زاویه نشته میکنم x جمع 2 بر 2. بازور گفته ضرب بکو با ساین صحیح، ما نشته میکنم ساین الفا منفی بتا، یعنی x منفی 2 بر چی؟ بر 2. مخرج خودش نزدیم که او خودش باشه. بازم میگم کسایی که مثلثات نمیفهمین لطفا یاد بگیرین، اگر این سوالا بر شما سخت تمام خواهد شد. بدون یاد گرفتن مثلثات امکان نداره حل از اینا. خب حال خیلی چی میکنیم؟ اینی قسمت ما چی میکنم؟ یک دونه دودهش اضافه میکنم
و یک دونه دو پس ضرب میکنم. سیست دو اضافه کنی، دو ضرب کنی، دو با دو خلاص، نه چیز زیاد کردی و نه چیز کم کردی. اینال ما از شما پرسان میکنم اینی قسمت آیا که از اون قسمت زاویه‌هایشان یکسان نیست؟ قیمت هم که پرتی ساین چی میشه؟ ساین 2 منفی 2 ما صفر است. 0 تقسیم 2 بازم صفر. 2 منفی 2 صفر. 0 تقسیم 2 بازم صفر. اینال خیلی پس اجازه داری چی کنی؟ از اون قضایای لیمیت مثلثاتی استفاده کنی. خیلی پس اینمی قسمت مکمل مساوی به 1. اگر پیشتر وارد ساین 2 بر 2 میشد اجازه باز نداشتی استفاده کنی. خیلی اوجا خو اون 2 شد، نشته میکنیم چی باقی ماند؟ باقی ماند که 2 کوساین x مثبت 2 بر چی 2 بر 2 درست است. اینال اینی 2 که از 2 دیگه خدا خلاص میکنه و در نهایت چی میمونه؟ لیمیتی که xش تقرب به 2 کرده از کوساین x جمع 2 بر 2 دیام که قیمت پرتی کوساین 2 جمع 2 بر چی میشه؟ 2 میشه. ایرام که ساده تر کنیم میشه کوساین 4 بر 2. ایره که بیخی ساده تر بسازیم میشه کوساین 1 2 2 2 ما میشه 4. خیلی پس کوساین 2 چیش است؟ جوابش است که اینا انتخاب میکنیم کوساین 2 را من حیث جواب درستش. این سوال بازم قیمت گذاری میکنیم. تانجانت 45 گفته تانجانت 45 1 است 1 منفی 1 ساین 45 جذر 2 بر 2 کوساین 45 هم میشه جذر 2 بر 2. صورت صفر شد، مخرج هم صفر، شکل صفر بر صفر است. خب دیجا بین یک طریقه متفاوت تر کار بگیریم. اگر اینجا مکس ضرب کنی اینجا مکس ضرب کنی کار فایده نداره، چون اینجا چی جور میشه؟ تانجانت پای بر 4 بر پای بر 4 جور میشه. ای خو تانجانت 0 بر 0 نشد که تانجانت 0 بر 0 شه. خیلی از خاطر از قضیه اینجا استفاده کرده نمیتونیم، باید یک روش دیگر کار بگیریم. من خیلی نشته میکنم لیمیتی که xش تقرب به پای بر 4 کرده. در صورت من میگیرم باش کنیا را پاک بکنم که مزاحم هستن. در صورت در جای تانجانت نشته میکنم ساین x بر چی؟ کوساین x. ایره از مثلثات میفهمیم. از مثلثات میفهمیم که تانجانت x مساوی است به ساین x بر چی؟ کوساین x. خب و ساین x منفی کوساین x خودش میگذارم مساوی است به لیمیتی که xش تقرب به چی کرده؟ پای بر 4. اینی قسمت مخرجش 1 است، درست است. خب یک مخرج مشترک بین از و میگیریم، نشته میکنیم که ساین x منفی کوساین x بر چی؟ کوساین x. و ای دیگر هم بیاز داریم که چی است؟ ساین x منفی کوساین x است. مخرج ازی نداره، مخرج عددی که مخرج نداشت مخرجش 1 است. صورت همراه با صورت چی میشه؟ خلاص میشه. در نهایت دیگه چی مان؟ لیمیتی که xش تقرب به چی کرده؟ پای بر 4 کرده از 1 بر چی؟ کوساین x. بعضی وقتا شاگردان میگه که ما چی وقت قضیه کار بگیریم، چی وقت قضیه کار نگیریم، چی وقت فرمول کار بگیریم. این دیگه باید از ذهنت استفاده کنی و تمرین زیاد باعث میشه میگه پس تو بفهمی. 1 بر چی میکنیم؟ کوساین x میشه کوساین چی؟ پای بر 4 که پای بر 4 هم چی است؟ در حقیقت جذر 2 بر 2 است. پای بر چی؟ 4 مساوی میشه به 1 بر جذر 2 بر 2. خب این جور میشه چی؟ 2 بر جذر 2 که هم صورت اگر ضرب جذر 2 کنیم و هم مخرجه. چوری کار کردم مناطق سازی میکنم بخاطر در جوابای ما نیست. خب 2 جذر 2 میشه، در پایان جذر 2 ضرب در جذر 2 میشه جذر 4. در نهایت 2 جذر 2 بر چی؟ جذر 4. جذر 4 من پس چی است؟ 2 که 2 خلاص میشه چی میمونه؟ جذر 2. خیلی پس اینا جذر 2 جواب درستش است که من انتخاب میکنم. خب دوستای عزیز دیگه سوالا رو کار میکردیم چون ویدیو طولانی میشه. ما ایره در ویدیوی بعد از این کار میکنم. سوالات داخل از این ویدیو موجود نیست، اما ویدیوی بعد از این داخلش حتما سوالای از این ویدیو هم هست، از او ویدیویی که بعد از این است از او هم سوالاتش خواهد بود که ادامه لیمیت های مثلثاتی است. وقتتان خوش. الله حافظ.